ارتباط بعدی تلفنی ما برقرار شده با مشاور محترم معاون علمی و فناوری رئیس جمهور و دبیر ستاد فناوری های نرم که خدمتشون خیلی مقدم میگم، جناب دکتر پرویز کرمی. درود بر شما، خوش آمدید. جناب آقای قوامپور، عرض سلام و ادب دارم خدمت شما. ایام الله دهه مبارکی فجر رو خدمت شنوندگان خوب برنامه ملت مقتدر و رادیو اقتصاد تبریک و تهنیت عرض می‌کنم. درود بر شما، بنده این روزها رو شاد باش میگم خدمت جناب عالی و همکارانتون. آقای دکتر کرمی، من می‌خواستم ابتدا لطف فرمایید ابتدای این برنامه، این بخش که راجع به اقتصاد دانش بنیان و اقتصاد خلاق توضیحاتی رو بفرمایید برای شنوندگان عزیزمون تا من پرسش‌های بعدی رو مطرح بکنم. بله، همونطوری که دوستان و شنوندگان خوب برنامه در جریان هستن، به واسطه زیرساخت‌های خوب، ظرفیت‌ها و توانمندی‌هایی که ما در نظام علم و فناوری و نوآوری کشور طی این سالها، خصوصا این یک دهه گذشته، بله، توسط اندیشمندان، متخصصان، فناوران و به خصوص شرکت‌های دانش بنیان و خلاقی که توسط نیروی انسانی توانمند ما شکل گرفته، بله، ما بزرگترین زیست بوم فناوری و نوآوری منطقه رو داریم، متشکل از نیروهای انسانی توانمند، شرکت‌های دانش بنیان و خلاق، بله، و نظام نوآوری که درون اون بجز دانشگاه‌ها و بجز پارک‌های علم و فناوری ما استارتاپ‌ها رو داریم، شتاب دهنده‌ها رو داریم، مراکز نوآوری رو داریم. همه اینها باعث شده که یک زیست بوم خلاق و نوآور در منطقه داشته باشیم. چیزی که نمود این زیست بوم برای مردم خوب ما هست، رشد و توسعه شرکت‌های دانش بنیان و خلاق که الان ما میتونیم محصولات و خدمات اونها رو در دنیای امروز و در ایران اسلامی شاهد باشیم. بله. اگر زمانی ما استناد کنم به نکاتی که در برنامه خوب شما قبل از صحبت‌های حقیر پخش شد، اگر میگیم 200 دانشمند برتر دنیا ایرانی هستن، اگر میگیم که 2% تولید علم دنیا توسط ایرانیان هست، بله، خب ثمره و نمود اونها رو ما میتونیم در دستاوردها و توانمندی‌های این شرکت‌های دانش‌بنیان و خلاق ببینیم. یادمون هست که ما در تحریم‌های ظالمانه مدت هاست که کشورمون قرار داره، اما خوشبختانه 97% داروهای مورد نیازی کشور توسط همین شرکت‌های دانش‌بنیان ساخته میشه. ما شرکت‌های زیادی از ما در تحریم‌های ظالمانه قرار دارن، اما بهترین، روزآمدترین فناوری‌ها در حوزه‌های تجهیزات پزشکی و آزمایشگاهی الان داره از ایران صادر میشه. همین 2-3 روز پیش بود که مردم خوب ما شنیدن که در واقع ربات جراح سینا به چند کشور صادر شده بود و مایه خوشحالی بود. ما در حوزه هوش مصنوعی، در حوزه بیوتکنولوژی، در حوزه نانو فناوری، در حوزه فنی و مهندسی در منطقه اول، مثلا در نانو در دنیا چهارم هستیم. این نمیشد مگر اینکه دستاوردها و تلاش‌های شبانه روزی دانشمندان و متخصصین جوان ایران اسلامی به کمک ما بیان. ما در هوش مصنوعی در دنیا 17 هستیم، در بایوتکنولوژی 7 هستیم، در نانو فناوری 4 هستیم، در سلول‌های بنیادی 11 هستیم، در علوم شناختی 10 هستیم، در فناوری‌های هوا و فضا 9 هستیم. اینا مایه افتخار ماست و همینطوری که از اسم برنامه شما پیداست، ملت مقتدر، بله، با فناوری‌های اقتدارآفرین مواجه هستند. بله، کاملا. خیلی ممنونم جناب دکتر کرمی. طبعا خیلی از مردم عزیز ما انتظار دارند که نتیجه کسب این علم و دانش که بسیار ارزشمنده، یه مقداری هم منجر به کسب ثروت بشه. میخواستم قدری هم از نقش شرکت‌های دانش‌بنیان در اقتصاد دانش‌بنیان بفرمایید. بله، سوال خیلی خوبیه. ببینید، 50%
فارغ التحصیلان دانشگاه های ما تقریبا جذب نهادها و به اصطلاح ادارات دولتی می شدن. بله. اما 50% که خودشون دوست ندارن اصطلاحا کارمند بشن، میخوان شرکت های خودشون رو راه بندازن، از نبوغ و خلاقیت خودشون استفاده کنن. الان در شکل شرکت های دانش بنیان و خلاق در جای جای کشور مشغول هستند. ما 6500 شرکت دانش بنیان رو داریم و 1500 شرکت خلاق که منجر به اشتغال مستقیم 350,000 نفر از فارغ التحصیلان دانشگاهی شده، چیزی حدود 220 همت 220 میلیارد تومان فروش این شرکت هاست. این شرکت ها در یک پهنه نوآوری شهری که در کل ایران 1,000,000 متر مربع فضای نوآورانه ایجاد کردن، 9 کارخانه نوآوری در سراسر کشور مشغول به کاره، 10,000 استارتاپ در موضوعات مختلف مشغول به کارند. ما وقتی میگیم استارتاپ، برای اینکه ما به ازاش رو داشته باشیم، همین شرکت های نوآوری که در موضوعات مختلف در جای جای کشور موجب تسهیلگری، آسانسازی، شفافسازی و کم کردن قیمت ها در موضوعات مختلف، مثلا میگم مثل تاکسی های اینترنتی، مثل مسیریاب ها، مثل کسب و کارهای دیجیتال، مثل کسب و کارهایی که در حوزه تکنولوژی های نو دارن فعالیت میکنن. بله. و مثلا در دوران کرونا ما خیلی از کارهای اینا رو دیدیم. یادمون باشه ما کشوری هستیم که مورد شدیدترین تحریم ها هستیم، اما صادرکننده ونتیلاتور به دنیا هستیم. ما شرکتی هستیم که در تحریم های ظالمانه قرار گرفتیم، ولی هر جا که اجازه بدن تجهیزات فناورانه شرکت های دانش بنیان قد علم میکنه. ما صادرکننده خیلی از فناوری های هستیم که به کشورهای جنوب شرقی آسیا، حتی کره و چین هستیم. خب اینها نیست مگر توانمندی هایی که همین شرکت های دانش بنیان بروز و ظهور دادن. کاملا. ببینید مثلا در حوزه به اصطلاح دارو و درمان، در حوزه کرونا ما الان اکثر واکسن ها رو شرکت های دانش بنیان خودمون میزنن. بله. درسته، من قبول دارم که در اشل بالا هنوز نتونستیم کل جامعه رو تحت پوشش قرار بدیم و مجبور شدیم از واکسن های وارداتی به دلیل اینکه سیانت کنیم از جان عزیزان هموطن خودمون. بله. اما اگر خدای نکرده مجبور باشیم همه اینها رو خودمون انجام بدیم، الان ما این توانایی رو در کشور داریم. کاملا. خیلی ممنونم. عرض کنم آقای دکتر کرمی، میدونیم که شرکت های خلاق واقعا نقش بسیار مهم و ارزشمندی در شکل گیری این اقتصادی که اشاره فرمودید دارن. میخواستم ببینم که چقدر واقعا این طرحها، این مالکیت معنوی رعایت میشه، اجرا میشه و همینطور حمایت. ببینید ما اخیراً در کنار شرکت‌های دانش‌بنیان رفتیم به سمت شکل‌گیری استاندارد دقیق و منطقی شرکت‌های خلاق. بله. آقای قوامپور عزیز، ما اشتغال صنایع خلاق و فرهنگی در دنیا 50,000,000 نفره. بازارش و گردش مالیش 2,700 میلیارد دلاره. شما دیدم که در اطلاعات و ارقام اشاره کردید، ما 1% خاک دنیا رو داریم. بله. 1% خاک مسکون دنیا، حدوداً 1% جمعیت دنیا رو هم داریم. اما همونطور که شما هم گفتید، ایرانیان مقتدر 2% علم دنیا رو میدن. چرا ما نباید از این 2700 میلیارد دلار گردش مالی حداقل 2%ش به ایران برسه؟ برای همین منظور خانه های خلاق و نوآوری شکل گرفتن در کشور که زیر ساخت شرکت خلاق شدن توانمندی ها، استعداد ها و مزیت های ملی، بومی و منطقه ما رو در استان ها ایجاد کنند. خانه های خلاق و نوآوری در جای جای کشور ایجاد شدن. بله. که بتونن در حوزه آموزش و توانمندسازی، در حوزه نمونه سازی، تولید محصول، تولید، گسترش بازار، تحریک تقاضا، برندسازی و نکته خوبی که شما اشاره کردید، حفظ حقوق مالکیت فکری و معنوی. بله. استانداردسازی کالاها و خدمات. وقتی ما میگیم فناوری های نرم و میگیم حوزه صنایع خلاق،
از گردشگری و صنایع دستی شما بگیرید تا تولید محتوای صوتی و تصویری، فناوری های نرم حوزه علوم انسانی، بازی، سرگرمی، گیم، یادگیری، تبلیغات و بازاریابی، نوآوری های اجتماعی. ما الان برای رفع مشکلات کشور، حل مسائل و چالش ها و ارائه فناورانه راحل های منطقی از طریق بهره گیری از علم نیازمند این هستیم. ما در حوزه ورزش و تندرستی، مد و پوشاک، هنرهای تجسمی، میگم آقای دکتر کرمی، شرکت‌های خوبی رو داریم شکل میدیم با هدایت و حمایت خانه‌های خلاق و نوآوری که بتونن ارزش افزوده از علم رو داشته باشن در کنار شرکت‌های دانش بنیان. آقای دکتر کرمی، ما این موضوع رو فردا هم به خاطر اهمیتش ادامه میدیم. امیدوارم این توفیق رو داشته باشیم که چند دقیقه در خدمت جناب عالی باشیم. این بحث رو حالا جنبه های دیگرش رو مورد بحث و مداقه قرار بدیم. خیلی لطف فرمودید، خوشحال شدم از شنیدن صداتون. با شما خداحافظی میکنم. موفق و معید باشید. خداحافظ.